بچه بعد میگین چرا میزنیش. علی رضا چه خبر؟ خوبی؟ فشار نه علی رضا. انگشتر دستم. علی رضا انگشتر درد میکنه. علی رضا. دختون اوکی. فشار نده یعنی اوکی. فشار؟ نه آفرین. خب خوبی؟ خب دوستان اگر امروز همراه ما باشید به راحتی قرار 5 نقطه حساس و حیاتی، 5 نقطه‌ای که یادگیریشون فوق العاده ساده است و 5 نقطه حساس جالب یاد بگین که یکی نمونه از کاربردش بهتون گفتیم. هر اومده دستو بگیر محکم میخواد اذیت کنه، تو بیشتر اذیتش کن. پس با امروز با ما همراه باش و تا آخر ویدیو رو ببین، حتما هم حمایت کنید. خب دوستان بریم برای ویدیو. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت خفن و جالب. امروز تکنیکای ما یکم متفاوته. امروز بچه قراره 5 نقطه حساس برای ضربه زدن و 5 نقطه حساس کلا بهتون توضیح بدیم. ویدیو امروز شاید یکم کوتاه‌تر باشه، حالا معلوم نیست. الان من تازه میخوام شروع کنیم فیلم برداری، اما قرار 5 نقطه حساس رو بهتون بگیم. 5 نقطه‌ای که فوق العاده کاربردی هستن و رو افراد مختلف هم جواب میده و رو همه افراد میتونیم پیاده کنیم. اما حتما این نکته رو توجه کنین، گرفتن این نقاط، ضربه زدن به این نقاط بستگی به این داره که رو اون نقطه دقیق چقدر مسلط شده باشید. بریم بچه‌ها برای تکنیک‌های امروز. بریم که داشته باشیم. خب بچه‌ها برگشتیم با تکنیک اول و نقطه حساس اول. بچه‌ها من علیرضا یار همیشگی، حریف تمرینی همیشگی، امروز آوردیم برای بحث اجرای تکنیک‌ها. من امروز می‌خوام چند تا نقطه حساس رو بهتون توضیح بدم. بچه‌ها نقطه حساس اول داخل گردن، این قسمت دقیقا میشه. دقیقا این قسمت میشه. حالا من رو علیرضا دقیقا بهتون نشون میدم. از به جور دوربین. پس دیگه ما رو پای دوربین فیلم میگیریم دیگه، فیلم بردار نداریم که باشه. این قسمت بچه‌ها دقت کنین، دقیقا این قسمت میشه نقطه حساس اول. حالا هر نقطه حساس گرفتنش یا ضربه زدنش به روش‌های مختلف انجام میشه. نقطه حساس اول بچه‌ها با 4 انگشتی که هست، 4 انگشت مستقیم فشار میاد رو به داخل و انگشت کاملا خم میشه رو داخل و فشار مستقیم رو به پایین. الان من استایل اجرا میکنم بچه‌ها. این برای نقطه حساس اول. بچه‌ها من همون گفتم با 4 انگشت داخل این نقطه و فشار مستقیم. چته درد داره؟ نه. پس بچه‌ها نگاه کنید، دقیقاً این نقطه میشه نقطه حساس اول. با یه فشار خیلی ساده من میتونم حریف کاملا کنترل کنم. اوکی؟ این کاری انجام بدید؟ بله نه. بچه‌ها دقیقاً این سمت بدنم دقیقاً با این دست با این یکی دست دقیقاً میشه همون کارو انجام داشت و درد فوق العاده بدی داره این قسمت بدن. خب بچه‌ها این برای نقطه حساس اول. بریم برای نقطه حساس دوم و یکی از نقاط فوق العاده جالب. بچه‌ها برگشتیم با نقطه حساس دوم و یکی از نقاطی که میتونیم به حریف راحت کنترل کنیم. بچه‌ها این نقاطی میگیم نقاط حساس پایه است و چیزایی که آسیب به قول معروف خطرناک نداره، که حالا اگه این کلیپ حمایت بشه و کلیپ کامنت ها بالا باشه و درخواست ها زیاد باشه، قطعا نقاط حساس بیشتر و که کاربردتر باشه و با قول معروف ضربات شدیدتر و آسیبات میتونه بیشتر باشه بهتون میگیم. اما نقاطی که خدای نکرده برای کسی دردسر ایجاد نکنه یا اصلا آسیب زننده خیلی شدید نباشه، چون هرچی باشه بخشی از مسئولیتش با ماست. خب بچه‌ها نقطه حساس دومی که میخوام بهتون بگم، ساده ترین نقطه بچه‌ها، آره بکش بالا دست بچه‌ها، یکی از ساده ترین نقاط و یکی از راحت ترین نقاط بچه‌ها این قسمت میشه. دقیقاً قسمتی که دست در واقع مفصل دست دقیقاً چرخش داره و حرکت میکنه. اینو بچه‌ها دقت کنین، نحوه گرفتنش هم اینجوری، با 2 انگشتمون، انگشت اشاره میاد پشت دست، انگشت اشاره پشت دست قرار میگه و انگشت شست کنار دست قرار میگه. به این حالت اینجا این قسمت گرفته میشه. از این زاویه بس نگاه کنید، این زاویه دقت کنید، این قسمت گرفته میشه و اون یکی انگشتم که داخل دست. حالا نحوه اجراش بس چی؟ گوشی مثلا من برای یه تکنیک مثل یقه گرفتن بچه‌ها میخوام بگم. حریف گرفتی یقه منو؟ گرفته. خیلی ساده بچه‌ها گوش بدین، با فشار اول با انگشت اشاره. من با از 2 زاویه انجام میدم که راحت یاد بگیری بچه‌ها. با انگشت اشاره فشار میاریم و انگشت شست کنارش قرار میگیره. با یه فشار ساده مستقیم رو به دست. اینجا بچه‌ها دست کاملا کنترل میشه و خم میشه.
بچه کل فشار من کلا با 2 انگشت الان. کل فشار من الان کاملا با 2 انگشت. اوکی درد داره؟ نه داریم لذت می‌بریم. خب بس نگاه کنید از این زاویه نگاه کنید بچه‌ها. فشار کل فشار دقیقاً با یکم برعکس‌تر اینجا. کل فشار بچه با 2 انگشت میشه. این قسمت و این قسمت فشار میاریم مستقیم حریف کنترل میشه. اوکی بچه‌ها اینجا کامل بچه‌ها. خیلی ساده و راحت. حالا من میتونم کارمو انجام بدم، تکنیکمو انجام بدم، کاملا کنترلش کنم. اوکی بچه‌ها؟ خب اینم برای نقطه حساس دوم. بچه‌ها بریم برای نقطه حساس سوم و یکی از جالب‌ترین نقاط. بریم که داشته باشیم. مثلا دعوا رو نقاط حساس. بعدم میگه کات بزن که نگم مثلا من بد اخلاقم. بچه‌ها گوش بدین. بچه‌ها با خدا دردسر می‌کشم اینو راضی می‌کنم بیاد اینجا برای فیلم گرفتن. اینجوری نبینش ظاهرش خوش اخلاق میگه. نه من بدبخت کردم. میریم برای اجرای تکنیک سوم بچه‌ها. تکنیک سوم و در واقع سومین نقطه حساسی که می‌خوایم بهتون آموزش بدیم. الان دعوا رو این بود که نقاط حساس با پارم بهتون بگم که میگه نه. مردم می‌خوان که همون نقاط حساس بالاتر فعلا بگیم. خب بچه ما به حرف علیرضا گوش میدیم حداقل قور نزنه بهمون. بچه نقطه حساس بعدی که داریم بچه‌ها زیاد براتون پیش اومده قطعا. طرف اومده باهاتون دست داده محکم فشار میده شروع میکنه اذیت کردن. اینو دیگه مخصوصا بچه‌ای که کوچیک‌تر هستن تو فامیل اینو دیدن. شروع میکنه فشار دادن اذیت کردن. خیلی هم درد داره. واقعا الان من درد دارم بچه‌ها. خب باشه بچه بعد میگین چرا میزنیش. خب این چیزی گرفته بچه‌ها حریف گرفته میخواد شروع کنه فشار دادن. فشار میده. خب الان بچه من دارم درد میشم. نقطه اساس بعدی بچه انگشت شسته که به این صورت دقیقاً به این صورت بچه‌ها یک انگشت اینجا قفل میشه یه انگشتم اینجا و فشار مستقیم و بعد رو به پهلو. درد فوق العاده بدی داره بچه‌ها الان دقت کنید. خب حریف گرفته محکم فشار بده. اینجا بچه گرفته الان داره فشار میده. خب من خیلی ساده راحت کنترلش میکنم. چته؟ هیچ. چته؟ دست ول کن. اگه میتونی دست ول کن. خب بچه‌ها دقت کنید الان از این زاویه من انجام میدم خوب دقت کنید. پس دست ما از زیر حرکت میکنه بچه‌ها. از زیر حرکت میکنه روی شست حریف و خیلی ساده آروم شم. بچه خیلی راحت با همین 2 انگشت شستش کاملا کنترل شد. دیگه میتونیم اینجا ضربه بهش بزنیم. پس اینم برای نقطه حساس سوم. اینو مخصوص اون فامیلایی هستن که اذیت میکنن برای اونها اجراش میکنین حتما. بریم برای تکنیک چهارم. بچه‌ها گوش بدین. بچه‌ها تکنیک بعدی که فوق العاده سخت بود راضیش کنم که اجراش کنیم. اجرا کنیم. بچه‌ها این تکنیک برای خانوما فوق العاده کاربرد داره. یعنی این تکنیک مخصوصا برای درگیریایی که برای خانوما پیش میاد، این تکنیک فوق العاده کاربرد داره. خیلی ساده و راحت بچه‌ها خوب گوش بدین. حریف اومده حالا میخواد بگیره، میخواد هول بده، هر چیزی. خب هر چیزی. ما الان فقط نقطهش ما می‌خوایم بچه‌ها. نقطه حساس بعدی بچه‌ها دماغه. اما دماغ به چه صورت؟ بچه‌ها گوش بدین کف دست زیر دماغ قرار میگیره و خیلی راحت با پشتم کنترل کنیم. یعنی گردنشو با پشت دستمون کاملا کنترل کنیم و حریفو کاملا میبریم. چطور خیلی اصلا میبینی اصلا همکاری نمیکنه قشنگ. حتما باید محکم بزنم تا بتره. بچه‌ها میبینید اینقدر به قول معروف برای یه فشار ساده فشار دادیم یکم درد گرفت دماغش الان چقدر اذیت میکنه. میبینید بچه‌ها خوب دقت کنید بچه‌ها. من یه بار دیگه توضیح بدم. پشت گردن و زیر دماغ. بچه این هر حریفی باشه یعنی غیر ممکنه رو هر حریفی که اجرا کنی حتی قول باشه اشاره با علیرضا ندارم حتی قول باشه قطعا این تکنیک جوابه. حالا بچه میگم برای درگیری ها مثلا چی؟ مثلا نمونهش بگم مثلا برای خانوما که مثلا خیلی زیاد پیش میاد برای بحث درگیری ها بگیرن یا مثلا حریف زورش نمیرسه اینا چیکار میکنه؟ حریف میاد میگیره خیلی ساده بچه گرفته بچه خیلی ساده شما با یه چرخش داخل بدن اینجا خیلی راحت میتونید دستتون رو آزاد کنید. اینجا میتونید ضربه بعدی هم بهش بزنید. خیلی ساده و راحت. پس این شد نقطه حساس چهارم. بچه‌ها این نقاط من الان با فشار خیلی کم داریم انجام میدیم. یعنی اگه فشار زیادتر باشه میتونه آسیب زننده هم باشه. ما با فشار خیلی کم در حد این که فقط به قول معروف بخواد ول کنه، دستو ول کنه و گرفته بدن رو میخواد ول کنه، در این حد داریم اجرا میکنیم. وگرنه تکنیک‌ها اگر با ضربه و شدت بیشتر اجرا میشن فوق العاده میتونن آسیب زا باشن. پس خواهشاً اگر خواستین رو کسی هم تست کنین و یادشون بگیرین خیلی آروم با فشار خیلی راحت و ساده انجام بدین. بریم برای تکنیک پنجم بچه‌ها و تکنیک آموزشی پنجم. بچه‌ها اومدیم برای تکنیک آموزشی نقطه حساس پنجمی که با یه تکنیک هم می‌خوایم اجراش کنیم.
نقطه حساس پنجمی بچه‌ها دوباره مربوط به بالاتنی میشه و فوق العاده کاربردیه و فوق العاده ساده میتونین اجراش کنین. بچه‌ها این برای موقعی که دوباره از نزدیک شما رو گرفتن، از نزدیک شما رو گرفتن و به قول معروف حالا یا یقتون رو گرفته، یقه رو بگیر، یا به قول معروف اصلا اومده هول بده، یا کلا شونه بنده گرفته، حالا هر چیزی حل می‌کنه. این که فقط ما به قول معروف با دستمون آزاد باشه، این تکنیک حتما با دستمون آزاد باشه. نقطه حساس بخوام بهتون فعلا تا من توضیحمو بدم مثلا میبینید تلافی در میاره. بچه نقطه حساس بعدی که فوق العاده اذیت میکنه گوش. حالا گوش به چه ضربه؟ دستاتون کاملا بود میشه و به این حالت ضربه میزنه. سیلی نیست، سیلی نیست. به این حالت و یک باره ضربه میزنه. ضربه میزنه ول میکنه. و هر کسی که باشه 100% روش اثر میکنه. خوب دقت کنید بچه‌ها. الان من خیلی سادهش میگم. یقه رو گرفته. اینجا حریف یقه رو گرفته بچه‌ها. خیلی ساده و راحت. این قسمت بچه‌ها دقیقاً دستمون باید قفل بشه به همین حالتی که من الان دارم انجام میدم. و حریف به هر صورتی باشه محکم بگیر، محکم بگیر، محکم گرفت بچه‌ها. من خیلی ساده من الان ضربه محکم هم نمیخوام بزنم، بعد با شدت خیلی کم ضربه میزنم. اینو میزنم. حریف به هر صورتی باشه، خوبه؟ بخش. به هر صورتی باشه قطعاً ول میکنه و فوق العاده اثر داره این ضربه. که حالا بچه این تک ضربه بود، من یعنی مثلا من میتونم اینو انجام بدم بعد پشتش یه ضربه با پا بزنم. ضربات مختلف میتونیم اجرا کنیم. اما من این کلا میگم این 5 تا تکنیک امروز گفتیم فقط برای 5 نقطه حساس بدن. 5 نقطه حساس بدن که فوق العاده یادگیریشون ساده است و مهارت خیلی خاصی هم نیاز نداره. یعنی با یک بار دو بار تمرین کردن میتونید تقریبا نقطه دقیق رو به دست بیارید. بچه این تکنیک های امروزمون هم تموم شد. حتما حمایت کنید. حمایت شماست که انگیزه برای ما میبره بالا. حتی انگیزه به علیرضا میده که علیرضا بیاد بدبخت اینجا حریف تمرینی ما باشه. حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه رو به ما میده. اگه دوست داشتین ویدیو رو حتما برای دوستاتون هم بفرستید. بچه شما هر چقدر حمایتتون بیشتر باشه تلاش ما بیشتر میشه، ویدیوهای ما بیشتر میشه و تکنیک های ما با اون تکنیک های خفن تری بهتون میگیم. اما کمک کنین بچه‌ها که با معروف ما کل حامی ما شما هستین و اگر کمک کنین قطعا بچه‌ها من الان دقت کرده باشیم میگم حامی ما شما هستین. ما کل تجهیزات داریم. یه گوشه که الان داره فیلم میگیره، یه پایه است که اونجا وایساده. یعنی ما حتی فیلم بردار هم نداریم که بخوایم یه فیلم برداری بیایم برای خودمون بخوایم فیلم بگیریم. اگه دقت کرد باشین فیلم‌های ما اکثرا یه زاویه دو زاویه دارن تغییر می‌کنن، دوربین ثابته برای این. خواهشاً حمایت کنید. حمایت شما انگیزه رو برای ما بیشتر میکنه و باعث میشه فعالیت ما هم بیشتر بشه. ان شاءالله حمایت کنید. خیلی دوستون داریم بچه‌ها. با یه ویدیو دیگه همراه شدین و تا یه ویدیو دیگه باهاتون خداحافظی می‌کنیم. خسته نباشید.